کف زدیم پشتم زدیم نوبت به گوش بیرون میرسه. بریدیم اندازه لازم باشه خواب پارچه و شروع کنیم این صورت که میرسیم به آخرین مرحله کار، مرحله سرمه زدن یا نوار سرمه زدن که روی منگنه ها باید نوار سرمه بزنیم. سرمه های موجود تو بازار سرمه های چنابی شکل یا استوانه‌ای، سرمه های ایرانیان، سرتخت، سرمه های یک ورهلال، سرمه های از خود جنس پارچه بعضیا میزنن که اونا رو با منگنه میزنن دیگه، با چسب نمیزنن. سرمه‌ای که برای این کار رو انتخاب کردیم سرمه گلابتونه. اینا متراژاش 25 متره به هر بستش، که اول باید موقعی که شما میخواید سرمه‌تون رو بخرید بعد از اینکه به رنگ پارچه‌تون تطابق دادید یک سرمه انتخاب کنید که به رنگ پارچه و چوبتون مناسب کنید که چقدر کارتون سرمه میبره. بعد بریم سرمه‌شو بخرید و انتخاب کنید. من الان سرمه رو باز میکنم، کار کنید. به واسطه دستگاه تفنگی چسب حرارتی که اینا تو بازار ابزار فروشی ها دارن و این پاکتی روش میره میخرید و میتونید استفاده کنید. خب اینجا ما شروع میکنیم به کار. اولی که میخوایم چسب سرمه بزنید با این دستگاه که کار میکنه به واسطه المنت داغ میشه و داغه، ممکنه دستتون بسوزه. خیلی مخصوصا خانم‌ها یا کسایی که تازه کار میکنن از این چسب استفاده میکنن مواظب باشن که دستشون نه قبل کارتون. حالا پارچه‌هایی که گلاب کوب شده مثل این نیازی نیست، ولی پارچه‌هایی که تکلاب کوب کوبیده میشه حتما باید فندک بگیرید، اضافه های پارچه‌تون رو بزنید. جایی که سرمه رو میخواد شروع کنید خیلی مهمه، سعی کنید موقعی که سرمه‌تون رو شروع میکنید حتما نوک نوار سرمه‌تون رو به واسطه همون چسب کاور کنید و ببینید و از گوشه کار هم شروع بکنید. ببینید خیلی آهسته و پیوست. ببینید از اینجا کار شروع میکنیم. زیادم چسب نباید بزنید، کم هم نباید بزنید، به طوری که سرمه کاملا روی اون چسبایی که میزنید بشینه، یعنی از بغلاش بیرون نزنید. مخصوصا تو کار پارچه‌های رنگ تیره حتما این نکته رو رعایت کنید، چون موقعی که سرمتون بیرون
بزنه چسبش دیگه هیچ کاری نمیتونید بکنید و اون زیبایی و ظرافت کارتون از دست میره. ببینید موقع سرمه زدن کمی سرمتون رو بکشید و حتما هم از چسبیدنش اطمینان حاصل کنید که کاملا چسبیده باشه. سرمه زنی معمولا آخرین مرحله از روی موضوعان استیله و باعث میشه که منگنه هایی که زدید دیده نشه. تو بعضی کارها سرمه های پارچه‌ای هم استفاده میشه، یعنی از جنس خود پارچه سرمه درست میکنن که واسطه منگنه کوبیده میشه و نیازی به چسب نیست. ولی خب ما تو این کار از چسب سرمه و نوار سرمه گلابتون استفاده که یک ضربافت خیلی ظریفی داره که با ورق طلای منبتمون یک جورایی ست شد. توی صنعت مردمان سلیقه خیلی مهمه، یعنی شما سلیقه داشته باشید که بتونید اینا رو با هم جور کنید. مثلا ما روی این کار الان یک سرمه مشکی بزنیم خب یک کار بیریخت میشه، یک سرمه قرمز برداریم بزنیم روی این کار یک کار بیریخت. ما رنگ سرمه‌مون رو بر مبنای پارچه و چوبمون میتونیم انتخاب. زیاد هم سرمه نداریم 20 سانت میتونه کافی. عجله نکنید و کاملا با حوصله این کار انجام بدید. سرمه‌های مختلف تو از میتونید استفاده کنید، رنگ‌های مختلف و طرح‌های مختلف، اندازه‌های مختلف. این سرمه گلابتون که عرض سرمه‌اش تقریبا 1 سانتی متره و سرمه‌ای که معمولاً چون عرض کمی داره سرمه زدنش کمی سخته. در اصل باید چسبی که بزنید خیلی کم بزنید، اندازه بزنید. کمی از همین بکشید که سرمه رو ساخت. می‌ذارم قشنگ من اینجا دستم قرار میدم روی مغزی و فشار میدم که کاملا میچسبه. شاسی رو فشار میدم ببینید. این کار بر اثر تجربه میتونه مهارت بدون زیاد. یعنی فقط این کار بر اثر تجربه میتونه مهارت بشه کار دست. کار کار میکنم کنید به این صورت روش میزنید که کمی سردش میکنیم و قیچی رو دقیقاً اونجا کنیم. میزنید بدونید که ریش بشه. من اون چسبی که زدم بگم. که من چسب میزنم و اینجا کارم رو به سادگی به اتمام میرسونم. منتظر اینم که ببینید کار ما تکمیل کم پیش کنه. محکم و آخرین مرحله سرمه زنی انجام شد و بعد اوضاع ناشی از سرمه زدن رو واسطه دست یا بادپاش اینا رو بگیرید و کارتون آماده. ببینید کار زیبا و من اردلان عربزاده هستم. امیدوارم لذت برده باشید. هر گونه سوالی داشتید میتونید همین زیر کامنت بذارید. با تشکر که این ویدیوها رو دیدید. این رو به اشتراک بذارید با دوستانتون و همکارانتون. امیدوارم که تونسته باشم به این کار به شما یک جورایی کمک کرده باشم. با تشکر از همه شما دوستان.